سلام. توی این ویدیو میخوام ابزار فساد ویزارد رو توی سیتی انجین بهتون آموزش بدم. این ابزار چیه و به چه دردی میخوره؟ فرض کنین ما یه عکس از این ساختمون توی سایت پروژه داریم و میخوایم این ساختمون رو تبدیل کنیم به یک دیتابیس و بیاریمش توی نرم افزار سیتی انجین و ازش به عنوان نمای کار استفاده کنیم و حتی این ساختمون رو به صورت سه‌بعدی ایجاد کنیم. همونطوری که میبینین عکسی که واسه پانورامای شهری میگیریم بالاخره یه پرسپکتیوی داره و ما اگه بخوایم این ساختمون رو وارد نرم افزار سیتی انجین کنیم و یه نمای سه‌بعدی ازش در بیاریم، دیگه لازم نیست که با نرم افزاری مثل ایلاستریتور یا فتوشاپ ابعاد تصویر رو صاف کنیم تا واقعی تر بشه. واسه اینکه بتونیم این نما رو تبدیل به یک نمای سه‌بعدی توی پروژه کنیم و همینطور استفاده های مختلفی ازش کنیم و حتی بتونیم تغییرات مختلفی رو روی این نما ایجاد کنیم، حتما این آموزش رو تا آخر ببینید. بعد از اینکه یک نمای جدید توی سیتی انجین ایجاد کردیم، از این عکس یک کپی میگیریم و توی زیر فولدر اسیتس پیستش میکنیم. حالا از اینجا روی عکس کلیک راست میکنیم و کراپ ایمیج رو میزنیم. اینجا دو قسمت وجود داره. سمت چپ سورس ایمیج و سمت راست دستینیشن ایمیج هست. اگه توجه کنیم یه سری خطوط قرمز و نارنجی هستن. اگه این خطوط رو جابجا کنیم میبینیم که دستینیشن ایمیج هم داره تغییر میکنه. کافیه این خطوط رو توی 4 گوشه ساختمون بذاریم. به همین راحتی عکس از نمای پرسپکتیو خارج میشه. خب وقتی دقیقاً خطوط رو سر جاشون گذاشتیم اوکی و فینیش رو میزنیم. ببینین اینجا یه فساد کراپ شده بهمون میده که همون تصویر نما بدون پرسپکتیو هست. خب حالا میخوایم این نما رو روی یک ساختمون توی سیتی انجین اعمال کنیم. فرض کنین این نمای متعلق به یک قطعه زمین به ابعاد 5 متر در 10 متر باشه. با استفاده از این ابزار یه شیپ رسم میکنیم با عرض 5 و طول 10 متر. حالا این قطعه رو با ابزار پوش پول مثلا 15 متر میارم بالا. حالا روی صفحه‌ای که نمای ساختمون هست کلیک میکنم و این عکس رو درگ و دراپ میکنم روش و اینجا اساین رو میزنم. ببینین نما رو به راحتی روی ساختمون ایجاد میکنه. این کار به چه دردی میخوره؟ وقتی دارین از یه خیابون پانورامای شهری درست میکنین، با این کار میتونین نماهای واقعی اون ساختمون رو وارد محیط پروژه‌تون کنین. فرض کنیم چند تا تصویر از ساختمونای یه خیابون داریم. خب به راحتی میشه از این حجم چند تا کپی گرفت و به این شکل و نماهای مختلف رو روی ساختمونا ایجاد کرد. ولی خیلی وقتا هست که ما دنبال طراحی داینامیک هستیم. یعنی میخوایم توی طراحیمون روی نمای این ساختمون یه سری تغییراتی رو ایجاد کنیم. یه سری تغییرات که علاوه بر سریع بودن کیفیت طراحی رو هم افزایش میده. اینجاست که قابلیت فساد ویزارد به کارمون میاد. در واقع با این ابزار داریم یه سری دستوراتی رو روی نما اعمال میکنیم و به موازاتش نرم افزار سیتی انجین برای اون فرایند کد رو ایجاد میکنه. در واقع میخوایم این عکس ساده دوبعدی نما رو تبدیل به یک کد کنیم و ازش مدل سه‌بعدی رو ایجاد کنیم. خب اول یه شیپ به عرض 5 متر و طول 10 متر میکشیم و از قسمت ویندو گزینه فساد ویزارد رو میزنیم. حالا این عکس رو باید بیاریم داخل این فضای فساد ویزارد. این گزینه رو میزنیم، از اینجا عکس رو انتخاب میکنیم، عرض رو روی 5 متر میذاریم و اوکی رو میزنیم. میبینیم عکس نما میاد توی این قسمت. اینجا اگه از این قسمت ببینین با حرکت موس مقدار X و Y تغییر میکنن. اگه مقدار ارتفاع درست نباشه میتونیم روی عکس کلیک راست کنیم و گزینه Set Region Height رو بزنیم و ارتفاع رو تغییر بدیم. حالا اگه ارتفاع دقیق این ساختمون مثلا 16 متر باشه، 16 رو بزنیم و اوکی کنیم، موس رو میاریم اینجا، میبینیم که عرض ساختمون رو داره حدود 11 متر نشون میده. در واقع بر اساس ارتفاعی که بهش دادیم عرض ساختمون رو محاسبه کرد که این عدد بسیار عدد دقیقی هستش. با این کار میشه اسکیل نما رو هم درست کرد. خب اینجا یه سری آیکون داریم. این آیکون واسه سیو کردن هست. هر کاری که انجام بدیم اینجا باید سیوش کنیم تا توی کدی که داره توی پس زمینه نوشته میشه سیو شه. آیکون های بعدی در مورد اسپلیت هستن. قبل از استفاده از این آیکون ها اول باید نما رو یه تحلیل اولیه کنیم. همونطور که میبینین این نما از تکرار افقی و عمودی پنجره ها تشکیل شده. به صورت کلیه الگوی تکراری توی نمای این ساختمون وجود داره، هم توی درای ورودی هم توی پنجره ها. نما از 3 بخش کلی تشکیل شده
بخش پایینی که درهای ورودی هستن، بخش میانی که پنجره ها و طبقاتن و بخش بالایی که مربوط به پیشامدگی سقف ساختمون میشه. خب واسه تقسیم بندی نمای این ساختمون از چند تا ابزار استفاده میکنیم. ابزار اول وای اسپلیت هست که برای تقسیم عمودی نما مثل طبقات یا پیشامدگی سقف ساختمون استفاده میشه. ابزار ایکس اسپلیت برای جدا کردن افقی نما مثل پنجره ها یا قاب های داخلی پنجره های نمای ساختمون استفاده میشه. ابزارهای وای ریپیت و ایکس ریپیت هم برای تکرار منظم عناصر نما توی محور عمودی یا افقی استفاده میشه و در نهایت زد ادجاس هم برای تنظیم عمق و بیرون زدگی عناصر نما مثل قاب‌های پنجره یا تزیینات سنگی استفاده میشه. خب حالا اگه وای اسپلیت رو انتخاب کنیم میتونیم نمای ساختمون رو تقسیم بندی کنیم. در واقع اینجا داریم تقسیم بندی طبقات رو به صورت دستی انجام میدیم و نرم افزار به صورت خودکار این تقسیم بندی رو تبدیل به یک کد میکنه. خب شروع میکنیم به تقسیم بندی. توی قسمت ورودی ساختمون یک کلیک میکنیم. این قسمت که شامل 4 طبقه میشه یک کلیک، اینجا که شامل بالای ساختمونه یک کلیک دیگه میکنیم. اینجا هم که شامل بالای ساختمون یا پیش آمدگی سقف میشه هم یک کلیک میکنیم. میبینیم که نما به 3 بخش تقسیم بندی شد. میتونیم این طبقه رو هم از بقیه جدا کنیم چون به نظر میاد که شکل و شمایل نما توی این قسمت با طبقه های بالایی و طبقه پایینش کمی فرق میکنه. پس من یک کلیک هم اینجا میکنم. حالا با ایکس اسپلیت میتونیم تقسیم بندی رو عمود بر محور افقی انجام بدیم. این قسمت حاشیه نما که یه برآمدگی داره رو یک کلیک میکنم. همینطور قاب پنجره یا در ورودی ساختمون. اینجا دوباره یه برآمدگی وجود داره و همینطور واسه پنجره ها یا درهای بعدی. حالا با وای اسپلیت خطهای افقی پنجره ها و درها رو مشخص میکنم. نکته مهم اینه که اگه کلید شیفت رو بگیرین دقیقاً میتونین خط رو همراستا با خطوط دیگه مشخص کنیم که دقت زیادی به کار میده. یه سری پنجره های کوچیک هم وجود دارن که به همین صورت اونا رو هم مشخص میکنیم. نکته‌ای که وجود داره اینه که توی قسمت‌هایی از ساختمون مثل در ورودی، پنجره‌ها و قسمت بالایی ساختمون که یا پیش آمدگی داره یا شیربونی، میتونیم با انتخاب زد ادجاست عمق فضا رو مشخص کنیم. اگه توی فضا کلیک کنیم و به سمت چپ بکشیم این عدد اینجا بهمون میگه که چند سانتی متر بیرون زدگی وجود داره. اگه به سمت راست بکشیم این عدد منفی اینجا بهمون میگه که چند سانتی متر تو رفتگی وجود داره. من فرض میکنم که پنجره‌ها حدود 10 تا 15 سانتی متر تو رفتگی دارن، پس به همین صورت موس رو روی پنجره میگیرم و به سمت راست میکشم تا عدد بالا سمت چپ بشه اون عددی که میخوام. و برعکس این حرکت رو واسه این ستونای سنگی که بیرون زدگی دارن انجام میدم. و دقیقاً همین پروسه رو واسه طبقه بالایی به همین صورت انجام میدیم. بین پنجره‌های قاب وجود داره که اون رو هم باید مشخص کنیم. و حالا با زد ادجاست تو رفتگی یا بیرون زدگی جاهای مختلف رو تنظیم می‌کنیم. بریم سراغ طبقات میانی. نکته‌ای که مهمه اینه که توی قسمت‌هایی از نما که شبیه به هم دیگه هستن، به عنوان مثال
این تقسیم بندی نما توی این قسمت برای دیوارها و پنجره‌ها دقیقاً داره توی همه طبقات این ساختمون تکرار میشه. وقتی همچین نمایی داریم 4 تا خط راهنما میذاریم توی 4 طرف این قسمت از نما به این شکل. این واسه اینه که این خطوط قابل تغییر هستن ولی قابل حذف نیستن، چون کامپیوتر نمیتونه یه خط کد از کدی رو که در حال ایجاد کردنش هست رو حذف کنه. در واقع همه این خطوطی که داریم ایجاد میکنیم بخشی از یک کد هستن. خب حالا که نمای این طبقات شبیه به هم دیگه هستن، وای ریپیت رو انتخاب میکنیم. اگه هدف روی این طبقه اول باشه، چند تا طبقه شبیه به این وجود داره، پس روی طبقات میرم و هر جا 3 تا باکس قرمز نشون داده میشه کلیک میکنم. این به چه دردی میخوره؟ هر کاری توی این طبقه انجام بدیم سیستم به صورت خودکار روی بقیه طبقات شبیه بهش اعمال میکنه و این خیلی کار ما رو سریعتر میکنه و همینطور واسه خطوط عمودی هم با ایکس ریپیت همین کار مشابه رو انجام میدم. حالا با وای اسپلیت و ایکس اسپلیت و زد ادجاست شروع میکنیم به تقسیمات توی محور ایکس و ایگرگ و بیرون زدگی ها یا تو رفتگی های نما. نکته جالب اینه که ما فقط داریم روی این پنجره از نما کار میکنیم ولی به صورت خودکار همه این تنظیمات روی همه پنجره های این نما داره اعمال میشه. و حالا فقط مونده قسمت بالایی ساختمون که بیرون زدگی داره و اونا رو هم مشخص میکنیم با زد ادجاست. خب همه این فرایند انجام شد و کافیه سیو رو بزنیم. کدی که سیو میشه کجا سیو میشه؟ اینجا توی زیر فولدر رولز. روش که دبل کلیک کنیم میتونیم کد رو ببینیم. میبینیم که یک کد کامل هست که بر اساس تقسیماتی که توی فساد ویزارد انجام دادیم سیستم خودکار این کد نویسی رو به صورت هوشمند انجام داده. در واقع ما توی سیتی انجین معمولا کد رو مینویسیم تا به یه طرح نهایی برسیم. توی این ویدیو و این آموزش برعکس این کار رو انجام دادیم. از یک عکس و نما به یک کد رسیدیم. خب واسه اینکه این نما و کدی که ایجاد کردیم بتونیم توی این قطعه زمین اعمالش کنیم، یک کد جدید ایجاد می‌کنیم. پارسل رو تعریف میکنیم و بهش ارتفاع 16 متر رو میدیم. حالا میخوایم نما رو به این ساختمون اضافه کنیم. پس باید نمای روبروی این ساختمون رو تعریف کنیم. واسه این کار از دستور کامپوننت F استفاده میکنیم. اینجا مشخص میکنیم که یک نمای جلویی وجود داره که مثلا اسمش اینترنس هست و یه سایت داریم که اسمش مثلا لفت رایت هست و یه نمای تاپ داریم که اسمش روفه. در واقع توی کد فهموندیم که نمای جلویی این ساختمون کدوم سایت هست که واسه اضافه کردن نما سیستم این کار رو درست انجام بده. حالا میخوایم نمایی که تصویرش رو ساختیم وارد کدمون کنیم. واسه این کار کد ایجاد شده رو درگ و دراپ میکنیم بالای این کد جدیدمون. بعد اسم این کد رو که میشه این قسمت کپی میکنیم و توی این قسمت میذاریم و دات میذاریم و بعد استارت رول کد رو کپی پیست میکنیم بعد از این دات و بعد کد رو سیو میکنیم و جنریت رو میزنیم. میبینیم که نمای مدل شده ما میاد روی نمای این ساختمون. میبینیم که چقدر این دوتا مدل با هم دیگه تفاوت دارن به لحاظ کیفیت. اون حالت تار بودن تصویر توی حالت قبلی دیگه وجود نداره. در واقع با این کار دیگه مهم نیست که عکسی که از نما گرفته شده کیفیت خوبی داره یا نه. با فساد ویزارد هر نمایی به راحتی میتونه مدل شه و کیفیت بالایی رو توی مدل سازی به ما ارائه بده. حالا بیایم این نمای مدل شده رو یک کمی بررسی کنیم که ببینیم چقدر این ابزار میتونه به ما کمک کنه. توی مدل اول اگه بخوایم عرض ساختمون رو تغییر بدیم با اکستند کردن ساختمون میبینیم که نما کشیده میشه و از اون حالت طبیعی خودش خارج میشه. ولی وقتی این کار رو توی مدل دومی که ایجاد کردیم انجام بدیم میبینیم که سیستم خودش داره نما رو با عرض ساختمون تطبیق میده. این امکان رو بهمون میده که بتونیم تغییرات رو به صورت لحظه‌ای توی مدلمون اعمال کنیم. دقیقاً همین کار رو واسه ارتفاع ساختمون هم انجام میده. اگه بخوایم ارتفاع ساختمون رو کم و زیاد کنیم دوباره سیستم این انطباق رو انجام میده. یا به عنوان مثال اگه تکسچرها رو خاموش کنیم میبینیم که خطوط در و پنجره ها توی مدل دومی وجود داره ولی توی مدل اول هیچ در و پنجره ای نشون نمیده و این یکی دیگه از مزایای این ابزار واسه ما هست. همینطور این تفاوت توی حالت شیدد هم خیلی به چشم میاد.
نکته جالب بعدی اینه که اگه قطع زمینمون به شکل دیگه ای بود، مثلا یه حالت یو شکل یا دایره‌ای داشته باشه، اگه این کد نهایی که ایجاد کردیم رو اعمال کنیم روی این زمین، می‌بینیم که بدون هیچ مشکلی مدل نما رو ایجاد میکنه و این قابلیت فوق‌العاده‌ای است که میتونین توی طراحی‌هاتون داشته باشین. حالا اگه یه قطع زمین دایره‌ای هم داشته باشیم، به این صورت این کد رو روش اعمال کنیم، می‌بینیم که مدل ظاهر میشه. ولی اگه بخوایم کل این دایره نما داشته باشه، باید توی کدنویسی قسمت سایت لفت رایت رو پاک کنم، دوباره جنریت کنم، می‌بینیم کل نمای دایره مدل میشه. خیلی ممنون که با من همراه بودید. امیدوارم که این آموزش بتونه خیلی توی مدل سازی به شما کمک کنه. مرسی که منو دنبال میکنید. ممنون.